در واقع محبت مثل بیشتر داروهای ضد افسردگی باعث افزایش تولید سروتونین می شود. سروتونین زخم‌های شما را التیام داده و به شما حس آرامش و شادی می دهد. مهمترین نکته در اثر خوبی کردن سروتونین در اهدا کننده، گیرنده و همه کسانی که این عمل محبت آمیز را مشاهده می کنند افزایش می یابد. هر کار محبت آمیزی بین افراد تا 3 درجه جدایی گسترش پیدا می کند و سروتونین تازه اول کار است. شما همچنین اندورفین بیشتری تولید می کنید، مسکن طبیعی مغز. اندورفین 3 برابر مؤثرتر از مورفین است و شما را به زندان نمی اندازد. اگر این هم کافی نیست، مهربان بودن در بدن شما اکسیتوسین تولید می کند. اکسیتوسین، هورمون در آغوش گرفتن. این هورمون پیوندهای اجتماعی را گسترش می دهد، یک اثر آرامبخش فوری آزاد می کند، اعتماد و بخشندگی را زیاد می کند، سیستم دفاعی بدن را تقویت می کند و جرأت و مردانگی را افزایش می دهد. فکر می کنم شوخی نبود وقتی می گفتند از محبت خارها گل می شود. انسان‌های دلسوز 2 برابر افراد معمولی هورمون DHEA دارند که پیری را کند می کند. آنها همچنین 23% کمتر هورمون کورتیسول دارند، هورمون بدنام استرس. با این همه فواید بسیار، هر عمل محبت آمیزی عملی سالم است. این یک واقعیت علمی است.